درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با پارت پایانی از کوسن بسیار زیبا و خیره کننده شکوفه گیلاس. این کار فوق العاده جذاب بی نهایت، یعنی شما عاشق این کار میشید مطمئنم بعد از بافت این کار. من این کار رو با کانوا آکریل تاپ بافتم، قلاب شماره 3. از هر نخی که استفاده کردید متناسب با اون قلابتون رو انتخاب بفرمایید. مرکز کار همینطور که میبینید یک کار فوق العاده برجسته و بسیار زیبایی هستش. من از 7 نوع رنگ در این بافت استفاده کردم. اندازه کارمون رو بخوایم داشته باشیم، این کار یک کوسن مربعی 33 سانتی متری هستش. بافت در پترن اصلی کار در 38 رج هست، ولی من یک رج پایانی رو هم بهش اضافه کردم ساده بافی و 39 رج شده. شما هم میتونید اگر بخواید سایز کارتون، ولی خب این یک سایز مناسب کوسن هستش، ولی بخواید به بزرگتر باشه کارتون میتونید چند رج دیگه اون رو هم ادامه بدید و کار بزرگتری داشته باشید. همچنان با من همراه باشید با ویدیوهای جدید آموزشی. بریم برای دیدن ادامه این آموزش که پارت پایانی اون کار هست. ممنون میشم قبل از اون ویدیو رو لایک کنید و اون رو نشر بدید برای دوستاتون و کانال رو هم سابسکرایب داشته باشید. برای شروع رج 31 با رنگ صورتی که از همه صورتیامون کم رنگ تر هست، توی این قسمت ها بافت زده بودیم، کارمون رو شروع میکنیم. ببینید از روی یکی از این خوشه هایی که بافته بودیم نخمون رو میایم و وصلش میکنیم به این صورت که یک زنجیره میزنم و همینجا میخوام پایه پفی ببافم. پس 5 بار نخ میگیرم، 1 2 3 4 و 5. با 5 بار نخ گرفتن یک پایه پفی میبافم. همونجا کنارش میام یک پایه بست میزنم به این صورت و در ادامه 7 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7. میام پشت بافتم تو فضای زنجیره سفید رنگم یک پایه کوتاه میبافم و 7 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 و باید بافت رو تکرار کنم. میام روی پایه ادغامی بعدی، خوشه بعدی، با 5 بار نخ گرفتن 1 2 3 4 و 5 یک پایه پفی می بافم و این زنجیره برای خود پایه پفیم هست. همونجا کنارش یک پایه بست. به این صورت میشه بافتمون و 7 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 و 7. میام پشت بافتم فضای 3 زنجیره‌ای، یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره روی خوشه‌ای که بافته بودم با رنگ سفید توی رج قبل، با 5 بار نخ گرفتن 1 2 3 4 و 5 یک پفی می بافم. یک زنجیرش رو میزنم توی همون فضا، یک پایه بست، 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره در فضای 3 زنجیره‌ای، یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره و به همین روش بافت پایه پفیام رو ادامه میدم. میشه پشت بافتمون و این هم روی بافتمون هست. کامل کنیم. برای شروع رج 32 با رنگ سفید بافتمون رو شروع میکنیم. از روی یکی از پایه های پفی که بافته بودیم وارد میشیم و یک پایه کوتاه میبافیم، یک زنجیره میزنیم. میام بافتمون روی
پایه های سفید رنگمون قرار هست بافت بزنیم. به این زنجیره های صورتی کار نداریم، رو زنجیره های سفیدمون بافت میزنیم. به این صورت که ابتدا یک پایه متوسط، یک زنجیره، همونجا یک پایه متوسط میبافم، یک زنجیره میزنم. حالا ببینید این فضای سفید رنگ که 3 زنجیره‌ای بود با یه پایه کوتاه به 2 قسمت تقسیم شد دیگه. توی قسمت اولش میام یک پایه متوسط، یک زنجیره میبافم، این پایه کوتاه صورتی رو رها میکنم. در فضای بعدیش یک پایه متوسط میبافم، یک زنجیره. این پایه رها میشه، در فضای زنجیره سفید رنگ فضای آخر یک پایه متوسط، یک زنجیره، همونجا یک پایه متوسط میبافم، یک زنجیره میزنم، میام روی پایه پفی بافت رو ادامه میدم، یک پایه کوتاه میبافم و یک زنجیره. ببینید شکل بافتمون رو به این صورت در میاد و اون رو تکرارش میکنم. میام توی فضای زنجیره‌ای سفید رنگ، ابتدا یک پایه متوسط، یک زنجیره، همونجا یک پایه متوسط، یک زنجیره میزنم، میام توی ببینید این فضای 3 زنجیره سفید رنگمون که با یه پایه کوتاه به 2 قسمت تقسیم شد تکرار میکنم. بازم تو قسمت اولش یک پایه متوسط، یک زنجیره کوتاه رها میشه، در قسمت دومش یک متوسط، یک زنجیره و در فضای زنجیره آخر یک پایه متوسط، یک زنجیره، همونجا یک پایه متوسط، یک زنجیره میزنم، روی پایه پفی میام یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم. ببینید شکل بافتمون رو و به همین صورت اینم میشه پشت بافتمون. ببینید من پایه های زنجیره های صورتی رنگ رو نگرفتم، روی زنجیره های سفیدمون بافت زدیم. خب به این صورت بافت رو دور تا دور کار تکرار میکنم. برای شروع رج 33 با رنگ سفید دوباره بافتمون رو ادامه میدیم. از روی یکی از این فضاهای زنجیره‌ای آبی رنگمون قلاب رو وارد میکنیم. ببینید پشت بافت اون قسمتی که یک پایه کوتاه، یک زنجیره، یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط، یک زنجیره، یک پایه متوسط که بینشون یک کوتاه بود، توی اون فضا خب وارد میشم همزمان و یک نخ میگیرم، 2 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه متوسط. حالا فقط روی پایه های سفید رنگم بافت میزنم. میام توی فضای زنجیره بعدی 2 تا پایه متوسط یک جا، 1 و 2. فضای بعد 2 متوسط، 1 و 2. فضای بعد 2 متوسط، فضای بعدی 2 متوسط، فضای بعد تکرارش میکنم 1 و 2. فضای بعدی هم 2 تا پایه متوسط یک جا و حالا دوباره میرسم به این قسمت که پایه کوتاه بین 2 تا پایه متوسط هم هست. همزمان فضای زنجیره آبی رنگ و فضای زنجیره سفید رنگ رو میگیرم، با هم یک پایه متوسط میبافم و میام تو فضای زنجیره بعد تکرار میکنم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. ببینید از این قسمت که شروع کردم به بافت تا به از این قسمت عذر میخوام، از قسمتی که از تو پایه های آبیم هست شروع کردم پایه متوسطم رو، به غیر از این 12 تا پایه متوسط میبافم تا میرسم به گلبرگ آبی رنگم. همزمان نخ میگیرم، میام توی فضای تک زنجیره‌ای که زیرش پایه کوتاه هست، یک پایه متوسط همینجا میبافم
و به همین روش بافت رو ادامه میدم. تو هر فضا 2 تا پایه متوسط، تو 6 تا فضا که رو هم میشه 12 تا پایه متوسط و اون رو ادامه میدم تا برسم به پایه آبی رنگم که یعنی گلبرگ آبی رنگم رو همزمان بگیرم. به این صورت به این قسمت که رسیدیم از فضای آبی رنگ و فضای زیرش با هم میگیرم، یک پایه متوسط میبافم و دور تا دور اون بافت رو کامل میکنم. خب دوستان، در پایان رنج بست زدیم و نخمون رو قطع کردیم. حالا کارمون به اتمام رسیده. میخوایم کارمون رو تبدیل کنیم به یک مربع و در واقع کوسن رو به شکل مربع ادامه بدیم. برای این کار 4 رج، الان رج 34 رو قرار هست با هم ببافیم. 4 رج رو ادامه میدیم و گوشه تکمیل میشه و در واقع کوسنمون به پایان میرسونه. برای این کار ببینید ما توی پایان رج 33 یادم رفت بگم 208 تا پایه متوسط باید داشته باشیم در جمع. خب بعد از اینکه اینجا بستمون رو زدیم دیگه نخمون رو قطع نمی کنیم، با همون ادامه میدیم. میایم این 208 رو تقسیم بر 4 میکنیم. ببینید این خود جایی هست که الان من بست زدم و ادامه میدم. 1 2 از روی آبیا میشمارم. 1 2 3 4 اینجا مارکر. 1 2 3 4 مارکر. 1 2 3 4 مارکر. 1 2 3 4 که خود بافتم هست، حالا میتونید مارکر بزنید. طریقه بافت مربع کردن این کار به این شکل هست که گوشه تیکه گوشه رو میبافیم، هر یه تیکه اینجا یه تیکه 4 تیکه کامل میبافیم و بعد میام یه دورم میریم و بافت رو کامل میکنیم. پس من آموزش یک تیکه این یک گوشه در واقع کارمون رو براتون میگیرم و در ادامه شما میرید این 3 تا گوشه دیگر رو هم درست مثل چیزی که اینجا گفته شده بافت میزنیم و میایم برای رج پایانی. خب بریم برای اینکه این گوشه بافت رو داشته باشیم. خب دوستان، من 3 تا گوشه بافتم رو کاملش کردم. یک گوشه رو گذاشتم آموزشش رو با هم داشته باشیم. 3 تا گوشه دیگر رو هم درست مثل چیزی که اینجا الان بافت میزنیم اون رو میبافیم و کامل میکنیم. برای شروع رج 34 که مربع کردن بافتمون هست و بخوایم از گوشه شروع کنیم، مارکرمون رو در میاریم. میام از همین پایه‌ای که اینجا به صورت برجسته هست از فضای قبلش، خب از فضای قبلش نخم رو میام وصلش میکنم و 1 2 3 تا زنجیره میزنم. همونجا کنارش 2 تا پایه دوبل نیمه میبافم. 1 و 2 که با اون 3 تا زنجیره میشه 3 تا. همه رو یکی میکنم، یک خوشه بافتم، یک زنجیره میزنم. حالا قلابم رو در میارم، میام از این روی پایه ها 4 پایه به عقب میام به سمت راست. 1 2 3 4 روی پایه 4 دوباره حلقم رو میگیرم و به این صورت بست میزنم. 2 تا زنجیره میزنم. میام توی همین جای اول که بافت رو زدم تکرار میکنم با 3 تا پایه بلند دوبل نیمه یک خوشه میبافم. 1 2 3 همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه، 1 2 3 زنجیره میزنم. یک بار دیگه توی همون فضا تکرارش میکنم. 1 2 و 3 همه رو با هم به این صورت یکی میکنم. یعنی من توی این قسمت 3 تا خوشه بافتم که بینشون 3 تا زنجیره فاصله هستش و 3 تا زنجیره 1 2 3 زنجیره میزنم. دوباره میام حالا این دفعه
تو فضای بعد از پایه برجستم ادامه میدم. 3 تا خوشه دیگه هم اینجا میبافم. هر خوشه تشکیل میشه از 3 تا پایه دوبل نیمه. به این صورت 1 2 3 زنجیره میزنم. 2 بار دیگه اونجا اون رو تکرارش میکنم. 1 2 و عذر میخوام 3 و 3 تا زنجیره 1 2 3 زنجیره میزنم. 1 بار دیگه هم توی این فضا تکرارش میکنم. 1 2 و 3 همه رو یکی میکنم و 1 زنجیره میزنم. 1 زنجیره برای خود بافت خوشمون هست. ببینید به این ترتیب توی یک فضا 1 2 3 فضای بعد 1 2 3 6 تا خوشه بافتم، بینشون 3 تا زنجیره فاصله هستش. حالا در ادامه 4 تا پایه هم از این طرف رها میکنم. 3 تا پایه رها میکنم رو پایه چهارم. 1 2 3 4 میام 1 پایه بست میزنم و نخم رو اینجا قطعش میکنم. به این صورت این تا به اینجای بافتمون. روی 4 طرف همونطوری گفتم باید این مراحل تکرار بشه. و شروع رجه 35 بافتمون رو ادامه میدیم. میایم این اولین خوشه‌ای که بافتیم دورش رو میگیرم، به صورت برجسته از رو 1 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 تا زنجیره میزنم، قلاب رو در میارم و 3 تا پایه میام عقب. 1 2 3 روی پایه سوم در واقع میام 1 پایه بست میزنم، 2 تا زنجیره میزنم و میام در فضای زنجیره بعد از اولین ادغامی 2 تا پایه متوسط میبافم. 1 و 2 دور پایه ادغامی 1 متوسط برجسته از رو در فضای زنجیره‌ای 1 و 2 پایه متوسط دور ادغام خوشم 1 متوسط برجسته از رو. حالا به این قسمت که رسیدم این 3 تا خوشه رو که رد کردم اینجا میشه وسط گوشه بافتمون. خب پس میام اینجا بافت گوشه میرم 2 تا پایه متوسط 1 2 1 زنجیره و همونجا 2 تا پایه متوسط دیگه میبافم 1 و 2. بافت رو ادامه میدم. دور خوشم 1 متوسط برجسته از رو در فضای زنجیره‌ایش 2 تا پایه متوسط 1 متوسط برجسته از رو در فضا 2 تا پایه متوسط 1 و 2 و به خوشه آخر که رسیدم ابتدا قبلش میام 2 تا زنجیره میزنم روی خوشم 1 بلند برجسته از رو میبافم به این صورت و حالا میام این سمت بافتم روی پایه سوم 1 2 3 1 پایه بست میزنم و حالا اینجا نخم رو به اتمام میرسونم و قطعش میکنم. در واقع به این صورت در میاد شکل بافته. بعد شروع رجه 36 کارمون رو شروع میکنیم از روی این قسمت که اولین پایه گوشم میشه. اینجا میام نخم رو اینجا وصلش میکنم و خودش از صفر باشه. به این صورت میام نخمون رو وصلش میکنیم و 1 2 3 زنجیره به عنوان 1 پایه دوبل نیمه 2 بار نخ سر قلاب توی همون فضا با 2 تا پایه دوبل نیمه 1 خوشه میبافم. 1 و 2 همه رو یکی میکنم. حالا قلاب رو دوباره در میارم.
1 2 3 4 روی پایه چهارم میام یک پایه بست میزنم به این صورت و 1 2 3 زنجیره میزنم. میام توی فضای اولم اینجا، توی این فضایی که اینجا دارم یک پایه بلند میبافم، همونجا یک پایه متوسط. روی 8 تا پایه بعدی هر کدوم یک پایه متوسط میبافم از روی اولین پایه. گندمی اولین پایه چون متوسط هست یه خود سخت گرفته میشه. یک پایه 8 تا، پس 1 2 3 4 5 6 7 و 8. حالا میام توی فضا زنجیره گوشه 2 تا پایه متوسط یک جا میبافم، 1 و 2. امیدوارم صدای باد اذیت نکنه دوستان. یک زنجیره میزنم، 2 تا پایه متوسط هم اینجا میبافم و بافت رو ادامه میدم. از روی اولین پایه شروع به بافت پایه متوسط میکنم، 8 تا پایه متوسط هم اینجا این سمت میبافم، 1 2 3 4 5 6 7 و 8 به این صورت. و در ادامه بافتم توی این فضا میام یک پایه متوسط همونجا یک پایه بلند میبافم، 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 زنجیره. میام روی این پایه‌ای که اینجا حالا دارم با 3 تا دوبل نیمه یک خوشه میبافم، 1 2 3. همه رو با هم یکی میکنم، یک زنجیره که برای خود خوشه است رو میزنم، میام روی پایه چهارم از این سمت 1 2 3 4 یک پایه بست، یک زنجیره، نخمون رو قطع میکنیم و به این صورت میشه شکل گوشه بافتمون. روی رج 37 میخوایم اینجا یک بافت داشته باشیم به این صورت که این پایه ادغامی که اینجا بافتیم میام روی خود پایه رو اینجا ببینید میگیرم، میتونیم یه دونش رو اینجا ببافیم و نخم رو وصلش میکنم، 1 2 3 زنجیره میزنم، میام توی همون فضا حالا با 2 تا دوبل نیمه یک خوشه ببافم، 1 و 2. همه رو با هم یکی کردم به این صورت، یک زنجیرش رو هم میزنم و میام این قسمت روی پایه چهارم به عقب میام، 1 2 3 4 یک پایه بست میزنم، یک زنجیره، نخم رو قطعش میکنم به این صورت. حالا این بافت رو باید این طرف بافتمون رو هم یک بار دیگه تکرارش کنیم. بافت رو تکرار میکنیم توی این فضای زنجیره آخر میام نخم رو وصل میکنم، 1 2 3 تا زنجیره میزنم و همونجا 2 تا پای دوبل نیمه، این 1 اینو بکشم بیارم این طرفتر، یه دونه روی خود خوشه بافتم و این هم دومی، همه رو با هم یکی میکنم و یک زنجیرش رو هم میزنم. حالا میام 4 تا پایه رو رها میکنم. موقع رها کردن یادمون باشه اون پایه‌ای که توی رج قبل بست زدیم حساب نمیشه، از پایه بعدشه، 1 2 3 4 میام روی پایه چهارم یک پایه
بست میزنم و کارم رو به این صورت اینجا به اتمام میرسونیم و نخمون رو قطع میکنیم. میشه گوشه بافتمون. دوستان 4 طرف دیگه بافتمون رو هم به همین روش، یعنی هر 4 طرف رو به همین روش کامل بکنیم و بیایم برای رج پایانی. برای شروع رج 38 و رج پایانی بافتمون از فضای تک زنجیره گوشه بافتمون وارد میشیم. یک پایه متوسط میبافیم، 1 2 زنجیره همونجا یک پایه متوسط دیگه میبافیم. گوشه بافتمون هست که توی هر 4 ضلعش اون رو 4 گوشه تکرارش میکنیم. حالا پایه اول رها میشه، از روی پایه بعدی 11 تا پایه متوسط میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه متوسط اینجا میبافم، 1 و 2. این زنجیره‌ای رو که اینجا داشتیم میگیرم و 2 تا پایه متوسط هم اینجا میبافم، 1 و 2 تا. و در فضای بعدی هم 2 تا پایه متوسط، 1 و 2 به این صورت. و در ادامه بافتم این پایه برجسته رو رها میکنم، 1 پایه همینجا رها میکنم، میام از روی پایه بعدی 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و 3. 3 تا پایه متوسط، 1 2 3. 2 تا پایه بعد رو کم میکنم، یعنی 2 تا رو با هم به این صورت میگیرم، یکی میکنم. رجمون اینجا کاهشی بود، 2 تا پایه رو در واقع یکی کردم. و در ادامه 5 تا پایه متوسط میزنم، 1 2 3 4 و 5. 2 تا پایه بعد دوباره به همون شکل ادغام میکنم، 2 تا پایه رو با هم رج کاهشی و یکی میکنم. 3 تا پایه متوسط میبافم، 1 2 3. 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3. ببینید. و در ادامه بافتمون این پایه رها میشه، میام توی این فضا 2 تا پایه متوسط اینجا میبافم. فضای زنجیره‌ای اینجا که باهاش خوشه بافته بودیم هم 2 تا متوسط اینجا میبافم، 1 و 2. در فضا هم به همین صورت 2 تا پایه متوسط هم اینجا میبافم. در ادامه بافتم اولین پایه رو رها میکنم، از پایه بعدی شروع به بافت میکنم، 11 تا متوسط میبافم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. به فضای زنجیره‌ای که رسیدم 1 پایه متوسط، 2 تا زنجیره همونجا، 1 متوسط. و از سمت دیگه بافتم پایه اول رها میشه، از روی پایه دوم شروع به بافت میکنیم، 11 تا پایه متوسط میبافیم و به همین صورت بافت رو دور تا دور کارمون تکرارش میکنیم. الان گوشه بافتم هست. خب دوستان، من رج رو به انتها رسوندم. در واقع بافت پترن اصلی کوسنمون دیگه کامل شده، مربع کامل. حالا شما هر اندازه که دوست داشته باشید میتونید کارتون رو یه چند رج هم بهش اضافه کنید. من 1 رج به اون اضافه میکنم، با 1 بست میام درون فضای زنجیره‌ای 1 زنجیره میزنم و 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره همونجا، 1 پایه کوتاه میبافم و از روی اولین پایه شروع به بافت
پایه کوتاه میکنم و روی هر کدوم از پایه هام یک پایه کوتاه میبافم. حالا شما به هر روش دیگه‌ای که خواستید میتونید پایه متوسط ببافید یا پایه بلند اضافه بهش کنید، هر جوری که خودتون دوست دارید. دور تا دور کارمون رو روی همه پایه ها هر کدوم یک پایه کوتاه و در فضای گوشه هم یک کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه کوتاه، به این صورت. خب و به همین روش ادامه میدیم. گوشم که بهتون گفتم چه کار میکنم. خب دوستان، به این صورت من یک رج رو هم با بافت ساده بافی رفتم و کارم رو به اتمام رسوندم. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید عزیزان. کار فوق‌العاده زیبا و جذابی بودش. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه روز دیگه و یا آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.